سلام به همه همراهان خلاصه زوم. امیدوارم که عالی باشید. امروز در خدمتتون هستیم با کتاب زن از کریستین هانا. بریم که داشته باشیم. سیاتل 1965. دختری با موهای طلایی و عینک ته استکانی، پنهان از چشم همکلاسی ها، داستانهایی درباره قهرمان نامرئی می نوشت. امروز می خواهیم رازهای کریستین هانا، نویسنده‌ای که جهان را مجبور کرد صدای زنان فراموش شده را بشنود. از آشپزخانه کوچک تا صدر نیویورک تایمز، سفر خارق‌العاده زنی که تاریخ را بازنویسی کرد. مادر کریستین پرستار بود. شبها وقتی از بیمارستان باز میگشت چیزهایی میگفت که در هیچ کتاب درسی نوشته نشده بود. همین قصه ها بود که سالها بعد هسته رمان پرفروش زن را ساخت. 1986 کریستین با مدرک حقوق از دانشگاه فارغ التحصیل شد، اما قلبش جای دیگری بود. به راستی جایی که از همان اول باید قدم می‌گذاشت. وقتی ناشران گفتند داستان‌های زنانه فروش ندارند، هانا ثابت کرد اشتباه می‌کنند. شبیه‌نگر نه تنها 42 هفته در صدر جدول بود، بلکه هالیوود را مجبور کرد که به زنان جنگ جهانی دوم احترام بگذارد. حالا هانا با زن بازگشته. این بار به سراغ پرستارانی رفته که دولت آمریکا 20 سال وجودشان را انکار کرد. شخصیت اصلی کتاب، فرانی، دقیقاً ترکیبی است از مادر هانا و هزاران زن گمنام دیگر. حالا نوبت شماست. اگر فکر می‌کنید می‌توانید حتی یک روز زندگی فرنی را در آن بیمارستان صحرایی تحمل کنید، در کامنت ها بنویسید من می‌توانم و بگویید کدام بخش کتاب بیشتر روح شما را لرزاند. صدای هلیکوپترها نزدیک می شود. بوی خون و ضد عفونی فضای بیمارستان صحرایی را پر کرده. اینجا لانگ بین، ویتنام، 1968. جایی که دختری 21 ساله از کالیفرنیا تازه میفهمد جنگ واقعا یعنی چه. فرانسیس مکگراس، پرستاری که فکر میکرد برای نجات جان آمده، اما زود میفهمد اینجا حتی نمیتواند جان خودش را نجات دهد. رمان زن مثل یک دوربین عمل میکند. از خونریزی دستهای جراحان تا اشکهای پنهان پرستاران را بی‌رحم نشان میدهد. کریستین هانا در این کتاب آنچه را که دولت آمریکا 50 سال انکار کرد فاش می‌کند. زنان هم جنگیدند، هم مردند، اما وقتی به خانه بازگشتند حتی خانواده هایشان گفتند تو که در جنگ نبودی. اولین شب فرانی در بیمارستان صحرایی. صدای فریادهای سربازان آنقدر بلند است که باید گوشها را بپوشانی. تختها تمام شده، پس مجبورند زخمیها را روی زمین بگذارند. یک سرباز 19 ساله التماس می کند خواهش می کنم بگذار بمیرم. اما فرانی یاد گرفته که در اینجا حتی حق مردن هم از کسی سلب شده. چارلی، جراح 32 ساله نیروی دریایی، تنها کسی است که هنوز می‌خندد. شبها وقتی همه می‌خوابند برای فرنی قهوه داغ می‌آورد. اما در ویتنام حتی عشق هم شکل دیگری است. یک روز چارلی فریاد می‌زند فردا به خط مقدم می‌روم و فرنی تازه می‌فهمد این یعنی خداحافظی برای آخرین بار. 1974 فرودگاه سان فرانسیسکو. فرنی با یونیفرم پر از لکه های خون باز می گردد، اما کسی به استقبالش نیامده.
در تاکسی راننده میپرسد شوهرت در ویتنام مرد؟ و اینجاست که فرانی میفهمد آمریکا نه تنها زخمهایش را درمان نکرده که حتی وجودش را هم انکار کرده. الکل، قرص‌های خواب، خودزنی. فرانی هر روز با خاطراتش می جنگد تا اینکه نامه‌ای از باربی دوست پرستارش می رسد. آنها می خواهند ما فراموش شویم، اما تو می دانی حقیقت چیست. ادامه نامه باربی به این صورت است: فرنی عزیزم، می دانی امروز چه دیدم؟ توی تلویزیون باز هم از سربازان قهرمان ویتنام حرف می زنند، اما نامی از ما نبود، نه از تو، نه از اسل، نه از آن شب وحشتناکی که مجبور شدیم با چراغ قوه عمل جراحی بکنیم. یادت هست آن پسر بچه ویتنامی چه می گفت؟ وقتی دستش را باند پیچی کردی به زبان شکستش گفت شما فرشته هستی، اما اینجا می گویند ما روسپی جنگ بودیم. داریم جمع می شویم فردا مقابل کنگره. می خواهیم مدال‌های من را پرتاب کنیم تا آنها را ببینند. اگر آن فرنی را می شناسی که در ویتنام با یک دست سرم وصل می کرد و با دست دیگر تفنگ سربازان را می گرفت، می دانم می آیی. و اینگونه بود که فرنی پس از 7 سال بالاخره جعبه مدال‌هایش را از کمد تاریک بیرون آورد، گرد و خاکش را گرفت و گفت امروز تاریخ را بازنویسی خواهم کرد. حالا از شما میپرسم، اگر امروز در خیابان زنی با چشمانی پر از درد دیدید که مدالهایش را پنهان کرده، چه خواهید گفت؟ این داستان فقط درباره ویتنام نیست، درباره هر زنی است که تاریخ صدایش را خفه کرده. کریستین هانا ثابت کرد قلم میتواند قدرتمندتر از اسلحه باشد. شما چطور از این قدرت استفاده میکنید؟ نظراتتان را با هشتگ صدای زن تاریخ بنویسید و یادتان باشد بعضی کتاب‌ها را باید خواند و بعضی‌ها را باید فریاد زد. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید و با لایک ها و کامنت و سابسکرایبتون از ما حمایت کرده باشید. همچنین میتونید در بخش کامنت ها کتاب بعدی رو پیشنهاد بدید. به امید دیدار.